برای کل مردم مسلمان، برای خستگان زار و سرسان، برای مادران و مادر جان، مبارک باد گویم عید قربان. پدرها را کنم تبریک از دل، دعای خیرشان در ساز مشکل. به نادان و به دانا و به عاقل، مبارک باد گویم عید قربان. برای دادران و خواهرانم، برای دوستان مهربانم، ز خرسندی رسانم ارمغانم، مبارک باد گویم عید قربان. برای کل یاران مسافر، به کل بیمداران مسافر، به جمعی همدیاران مسافر، مبارک باد گویم عید قربان. عید قربان آمد و در مکه حج اکبر است. عید قربان آمد و در مکه حج اکبر است. دوستان را تبریک نمودن سنتی پیغمبر است. مبارک مبارک ای برادر عید قربان، خدا رزق تو را سازد فراوان. بر پیکر عالم وجود جان آمد، صد شکر خدا که امتحان به پایان آمد. از لطف خداوند خلیل الرحمن یک عید بزرگ به نام قربان آمد. برایتان خوشی‌های روزگار، دسترخوان پر از ناز و نعمت و فیض و برکت را تمنا دارم.